بعدی برات این بازار کویتیه شهر دیلم. نمیدونم جای قشنگیه بین دیلم و گرم. امروز 23 آبان 1402 روز هفتم سفرمونه. اومدیم شهر گناوه. گناوه حدودا 110 کیلومتر با بوشهر فاصله داره. صبح حرکت کردیم اومدیم اینجا. یه چرخی میزنیم و دوباره شب برمیگردیم بوشهر. صاف میشه ببین یا ماه بعدی برات بکنه که ما یکی صاف نه
هم تقریبا کلش به بازارگردی و خرید تو گنابه گذشتش. شب رو هم همونجا خوابیدیم توی پارکی کنار ساحل. امروز که روز 8 سفرمونه اومدیم بندر دیلم. اومدیم بازار کویتیه شهر دیلم. بریم ببینیم چه خبر. آقای بیتی نمیدونم. کجا بودی به تو؟ رفتم ماشین رو پارک کردم. تو همین راستا. نه رفتم گوشم پایین. این ولی اومده بودن؟ گفتن این بار اومدن. آره.
اینجا بندر امام حسن. تا نهار آماده بشه یه چرخی بزنیم. جای قشنگیه، بین دیلم و گناوه است، تقریبا وسط دیگه. حالا بلوش 35 کیلومتر تا گناوه فاصله داره. هم دریای زیبایی داره، هم فضایی که واسه مسافرین درست کردن. سرویس بهداشتی، آب شستشو و آلاچیقای دو طبقه‌ای که داره، خیلی جالبه. یه ساحل ماسه‌ای خوب. شانس بعد ما هوا ابری شدش، آبسنی دیگه نمیتونیم بکنیم.